در این مذاکرات که منجر به خاتمه جنگ خواهد شد 2 مرحله پیش بینی شده. مرحله اول یک یادداشت تفاهمی هست که بین ایران و آمریکا امضا میشه. بعد مذاکرات برای مرحله دوم شروع میشه و بعد در مرحله دوم ما یک توافق نهایی خواهیم داشت. موضوع بحث هسته‌ای رو ما موکول کردیم به توافق نهایی به دلایل مختلفی که واقعا در شرایط حاضر امکان بحثش نبود. خواسته هایی که اونها داشتن به هیچ وجه قابل پذیرش نبود. لذا ما موضوعات دیگری که امکان توافق در مورد اونها وجود داشت رو آوردیم در مرحله اول. موضوع هسته‌ای رو موکول کردیم به مرحله دوم که خب مرحله سخت‌تری هست و 60 روز مذاکره براش پیش بینی شده. در مرحله دوم یا توافق نهایی بحث هسته‌ای در کنار بحث رفع تحریم‌های ایران و یکی دو تا موضوع دیگه که حالا سر فرصت خواهم گفت بررسی خواهد شد و توافق نهایی صورت خواهد گرفت. در توافق فعلی که اسمش هست یادداشت تفاهم و معروف هست به یادداشت تفاهم اسلام آباد یا اسم یادداشت تفاهم اسلام آباد روش گذاشته شده، خاتمه جنگ اعلام میشه در همه جبهه‌ها از جمله لبنان. من این رو بارها گفتم، ما هیچ وقت در این جنگ لبنان رو فراموش نکردیم، چرا که لبنان و حزب الله لبنان به هر حال در این جنگ در کنار مردم ایران جنگیدند و هرگز ما اونها رو تنها نخواهیم گذاشت. در آتشبسی هم که اعلام شد، آتشبس در همه جبهه‌ها بود از جمله لبنان. حالا بگذاریم که رژیم صهیونیستی بارها نقض کرد که جوابش رو حزب الله داد، هر جمله که لازم بود ما جواب دادیم. ما در مورد یادداشت تفاهم خاص ما به اصطلاح این موقعیت رو هم داریم که چون بعد از این یادداشت تفاهم مذاکرات شروع میشه برای 60 روز تا به توافق اصلی برسیم و توافق اصلی بحث‌های هسته‌ای که به هر حال آمریکایی‌ها بیشترین علاقه رو دارن اونجا مطرح میشه. بنابراین اگر آنچه که در یادداشت تفاهم آمده عملی نشه، طبیعی هست که اون مذاکرات هم پیش نخواهد رفت و ما این اختیار رو داریم و ما بالاخره اجازه نخواهیم در حالی که یادداشت تفاهم عملی نشده ما چگونه میتونیم مذاکره بکنیم برای توافق نهایی. بنابراین یک تضمینی هم اینجا وجود داره که باید به اصطلاح مواردی که در یادداشت تفاهم آمده یا خواهد آمد و امضا خواهد شد توسط طرف مقابل رعایت بشه. دارایی‌های مسدود شده ایران هم طبق یادداشت تفاهم که امضا بشه، حالا اینو هم یادداشت تفاهم میگیم هم تفاهم نامه میگیم، بس به ترجمه هست که ممکنه هر کسی بکنه. بر اساس این دارایی‌های ما هم آزاد خواهد شد و هیچ یک از دارایی ما نمیتونه مجدد مسدود بمانه. چند تا حالت ممکنه رخ بده. حالت اول این هست که دو طرف از میزان پیشرفت مذاکرات راضی باشن، لذا تصمیم میگیرن که این 60 روز رو تمدید بکنن. در توافق هم پیش بینی شده که این 60 روز قابل تمدیده. یعنی ما اگر در پایان 60 روز ببینیم آره مذاکرات مثلا خوب پیش رفته، اگر مثلا 10 روز دیگه یه ماه دیگه مذاکره بکنیم ممکنه که به توافق برسیم، خود دو طرف توافق میکنن و تمدید میکنن. ممکنه در پایان 60 روز ما به این نتیجه برسیم که فایده نداره و امکان رسیدن به توافق نیست. خب طبیعی هست که به اصطلاح توافق نهایی رو نخواهیم داشت. چه بر سر توافق اینجا خواهد اومد؟ به طور طبیعی هر کسی حق داره برگرده به وضعیت گذشته. ممکنه که توافق صورت بگیره که نه حالا اینها رو یه شکلی ادامه بدیم. من نمیخوام از الان قضاوت بکنم چون واقعا بستگی داره که در پایان 60 روز ما در چه موقعیتی هستیم، چقدر مذاکرات پیشرفت کرده، چه بالاخره فضایی رو باش مواجه هستیم. دو تا بحث مهمه که به توافق نهایی ارجاع شده: رفع تحریم‌های ایران و موضوعات هسته‌ای. در موضوعات هسته‌ای اینجا اشاره شده که بحث غنی‌سازی هست که باید اونجا بحث بشه که چگونه خواهد بود. بحث مواد غنی شده ایران، ذخایر مواد غنی شده ایران اونجا بحث خواهد شد و تعیین تکلیف خواهد شد به اصطلاح. البته موضع ما همیشه این بوده که ما مواد غنی شده سطح بالا، حالا به طور خاص مواد 60% رو، از قدیم موضع ما این بوده، موضع منطقی ما بوده که اگر اینها بخواد تعیین تکلیف بشه، از نظر ما تنها شیوه رقیق سازی اونها هست در داخل ایران. خود این جواب ما هم به نظر من یک دستاورد راهبردی دیگر بود که ما برای اولین بار شروع کننده تهاجم ما بودیم بر علیه برای مجازات رژیمی که از تعهدات خودش به هر حال سرپیچیده بود.
و این در عرصه جهانی به عنوان یک پیروزی راهبردی برای ایران ثبت شد که ایران نشون داد که شوخی نداره و اگه لازم باشه از جنگ نه تنها نمیترسه بلکه هر جا که لازم باشه اون رو به کار میگیره. این جنگ در همه جبهه‌ها خاتمه پیدا خواهد کرد، از جمله در لبنان، و تعهدی داده خواهد شد که دیگه آغازگر جنگی نباشند و از تهدید یا استفاده از زور استفاده نشه. دو طرف به حاکمیت همدیگه احترام خواهد گذاشت و من فکر میکنم که این برای اولین بار هست که بعد از 47 سال آمریکا صراحتاً به حاکمیت جمهوری اسلامی ایران احترام میگذاره و این رو بیان میکنه و مکتوب میکنه و از ما هم درخواست میکنه که ما هم متقابلاً به حاکمیت آمریکا احترام بگذاریم. تعهد میکنه که در امور داخلی ایران دخالت نکنه و از ما هم میخواد که تعهد بدیم در امور داخلی اون دخالت نکنیم، یعنی از موضع کاملا برابر. و فکر میکنم این از مهمترین بندهای این توافق هست که احترام به جمهوری اسلامی ایران، احترام به حاکمیت جمهوری اسلامی ایران گذاشته میشه. من صراحتا باید عرض بکنم که این توافق دشمنانی داره و در رأس اونها رژیم صهیونیستی هست و به دنبال مستمسک هایی هستند که این توافق رو به هم بزنن. توافق یک امر دو طرف است، مذاکره یک امر دو طرف است. وقتی ما به توافق میرسیم که هر دو طرف سطحی از رضایت رو داشته باشن، لزوما این همیشه 50-50 نیست، ولی بالاخره دو طرف باید به نقطه رضایت رسیده باشن تا به تفاهم به اصطلاح رضایت بدن. هیچ توافقی، هیچ موافقتنامه‌ای نیست که یک طرف 100 رو برده باشه و طرف مقابل 0. این دیگه به نظر میاد که امر بدیهی در امر دیپلماسی است. در این شرایط تهدید نه تنها کارساز نیست بلکه توافق احتمالی رو به عقب میندازه و باید تهدیدها متوقف بشه، باید با زبان احترام صحبت بشه تا بتونیم ما به یک توافقی برسیم. موضوع ما روشنه. اگه قرار بود که به زور و فشار تن بدیم که زودتر از اینا تن داده بودیم. اگر قرار بود که تهدید به حمله به زیرساخت‌ها، تهدید به حمله به کذا و کذا باعث بشه ما کوتاه بیایم که زودتر از اینها کوتاه آمده بودیم. که نه، اینجا پیام‌های بسیار روشنی به طرف مقابل داده شد که تهدید اثر معکوس داره. اگر می‌خواهید به سمت تفاهم بریم باید ادبیات عوض بشه. اگر می‌خواهید به سمت تهدید و فشار و جنگ بریم ما آماده هستیم و خواهیم رفت. کما اینکه در طول شب‌های گذشته هر شب ما رو تجربه کردیم. اگه ما قرار بود کوتاه بیایم که شب‌های گذشته کوتاه میادیم. هیچ شبی نبوده که تعرضی به نیروهای مسلح ما، به کشتی‌های ما صورت گرفته باشه و بلافاصله نیروهای مسلح ما جواب نداده باشه. ما ایران خودش رو ثابت کرده در این قضیه. ذات طرف‌های مقابل این هست که بدعهدی بکنن، در اجرا 1001 مشکل ایجاد بکنن. ما این تجربه رو داریم با اینها. من همینجا عرض بکنم ما باید انتظار به اصطلاح اشکالات مختلف در اجرای چه این یادداشت تفاهم چه اون توافق نهایی که اگر بهش برسیم رو باید داشته باشیم. ما با همون که گفتید درسته. همون که گفتم با طرف‌های مواجه نیستیم که کاملا پایبند به تعهدات باشن، از هر فرصتی برای بدعهدی استفاده میکنن. این ما هستیم که باید راههای بدعهدی رو ببندیم و باید توانمندی داشته باشیم که با اتکای به قدرت خودمون